محمد جواد ظریف مالکش اعظم یه پاس گل خیلی سوسکی در یکی از میتینگ های سیرک انتخابات به معصومه علی نژاد قمی کلا داد. محمد خاتمی گفت شرکت میکنه در سیرک انتخابات و فائزه هاشمی رفسنجانی همچین یه ملو وسط بازی کرد مثل همیشه، اما خبری از تاجزاده تا این لحظه نیست. این موضوعات این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. این که بخوایم بگیم که جمهوری اسلامی فقط در مورد سیرک انتخابات داره برنامه ریزی میکنه، حالا وقتی که سیرک تموم شد میاد میگه خب حالا به مابقی موضوعات بپردازیم، یک خیالی خوشبینانه و واهی است. جمهوری اسلامی برخلاف ما ملیگرایان و برخلاف ما مردم که بخش عظیمی از ملت ایران رو تشکیل دادیم، این که میگم بخش عظیمی به هر حال یک بخشی هم باز مردم هستن، اما مردمی از ما نیستند. مردمی هستن که طرفدار و حامی جمهوری اسلامی هستن، با اونا کاری نداریم، به وقتش با اونها گفتگو و گفتمان خواهیم کرد، اونها رو به سمت خودمون دعوت خواهیم کرد. الان صحبت من در مورد خودمونه و نقدهایی که باید به خودمون بزنیم. جمهوری اسلامی برخلاف ماها یک حکومتی است که خیلی حساب شده رفتار میکنه، مکانیزم تشکیلاتی داره و در بزنگاه ها از اون رفتارهای تشکیلاتی درست استفاده میکنه، چیزی که ما اصلا نداریم. یکی از نکاتی که شاهزاده رضا پهلوی به کرات در صحبت‌هاشون و در گفته‌هاشون و سخنرانی‌هاشون در حداقل در 1 سال و نیم 2 سال گذشته تکرار کردن، بحث تشکل احزاب و رفتارهای تشکیلاتی و حزبی است. جمهوری اسلامی به این خاطر که 45 سال داره در رأس امور مملکت داری هست، داره مدیریت میکنه، رفتار تشکیلاتی رو خیلی خوب بلده، خیلی درست آینده نگری میکنه. ما باید از کارهایی که اونها میکنند بیاموزیم در راستای انقلاب ملی که داریم رقم میزنیم. یعنی چی؟ یعنی این که آقا چند تا مثال دم دستی بزنم واسهتون، چند تا مثال خیلی راحت و سطحی و عادی بزنم واسهتون. ما به راحتی جمهوری اسلامی میتونه افکارمون رو فریب بده، به راحتی جمهوری اسلامی میتونه بیاد عوام فریبی کنه، به راحتی جمهوری اسلامی میتونه فضای رسانه‌ای و مدیایی رو دست بگیره. جمهوری اسلامی به راحتی میتونه با یک خبر اون ارق ملی، شادی و هر چیزی از ما که در سوشال مدیا و در رسانه هایی که متعلق به خودمونه، حساب های کاربریمون، اینجور چیزها، به راحتی اونها رو میتونه بیاد بشکنه. به عنوان مثال همین 1-2 هفته پیش تولد مجید رضا رهنورد بود. ملیگرایان خوشحال بودند از اینکه تعدادی از شهروندان عادی اومدن پیشنهاد دادن که روز تولد مجید رضا رهنورد رو روز ملی شیر و خورشید بنامیم. شاهزاده رضا پهلوی از این قضیه حمایت کرد و یه چیز عمومی شکل گرفت. یک دفعه در حین شادی که ما ملت کف سوشال مدیا و خیابان‌ها و اینها داشتیم می‌کردیم برای تولد مجید رضا رهنورد که روز ملی شیر و خورشید نامگذاری شده توسط تک تک ماها، یهو خبر آزاد شدن حمید نوری اومد، همه وا دادیم. همون موقع می برنامه ساختم و اشاره کردم، گفتم که این یک باگ سیاسی است، این یک باگ تشکیلاتی است. ما نیاز به کارهای تشکیلاتی داریم. محمد جواد ظریف در یکی از میتینگ هایی که داشته که در همین در راستای سیرک انتخاباتشون هست، میاد یک کلیدواژه‌ای رو استفاده میکنه، میاد اسم معصومه علی نژاد قمی کلا رو در این میتینگ خطاب به یه نفر که اصلا ما نمیدونیم کیش، ما شهروند ناآگاه هستیم. این که اصلا اون شخص مخالف ظریف بوده، موافق ظریف بوده، از قبل هماهنگ شده بوده، هماهنگ نشده بوده، ما به این چیزها آگاه نیستیم. اما یک سری دالها، یک سری نشانه ها وجود داره که ما میتونیم بگیم این یک پاس گل هست و یا میتونیم بگیم اگر پاس گل نیست، معصومه علی نژاد چگونه داره از هر فرصتی بهره برداری میکنه که بخواد خودش رو مطرح بکنه. قبل از اینکه صدا و فایل محمد جواد ظریف رو که در اون میتینگ بوده گوش بکنیم، این نکته رو بهتون بگم، خیلی خیال خامی است اگر تصور بکنید
معصومه علی نژاد قمی کلاه فرزند خلف اصلاحات و اصلاح طلب ها نیست. سرمایه گذاری کردن روش. نمیگم که الان با اصلاحات هست و فلان و از این اتهامات، من آدم اینجور اتهام زدنی نیستم. خیلی رک میگم آقا معصومه علی نژاد با ما ملت ایران نیست، به دنبال منفعت خودشه، به دنبال سود خودشه، به دنبال مطرح شدن خودشه، به دنبال اون سرابی است که در ذهن خودش پرورنده. کنار ما مردمم نیست. اما یکی از سرمایه های تفکرات اصلاح طلبی هست، میتونه باشه. یکی از سرمایه های ایران ستیزان هست، میتونه باشه. کسی است که اون دولت ها و حکومت ها و تفکراتی که خواهان تجزیه ایران هستند روش سرمایه گذاری کردن. حالا باز نیایید بگید که چرا به این میپردازین که دیگه اهمیتی نداره، در جامعه کسی نمیشناستش. نه، اتفاقا اگر نپردازیم این افراد حل نمیشند. اگر نپردازیم در فردای براندازی باید با اینها وارد جنگ مسلحانه بشیم. از الان باید اینها رو حل بکنیم. اعدام و اینجور چیزا هم که تو کار ما نیستی، که تموم شده است. بعد از براندازی جمهوری اسلامی اعدام و نمیدونم فلان و بیسار اینا، همه چیز گرد تموم شده است. در نتیجه با گفتن، با روشنگری، با پرسشگری این افراد رو باید حل بکنیم. صحبت‌های ظریف رو بشنویم تا ادامه حرفام رو بزنم. عزیزان من، چرا از این که من در مورد مزدوران حقوق بگیر خارج و آمریکا صحبت میکنم شما نگران میشوید؟ آیا اونها هم فکر شما؟ آیا هم نظر شما؟ البته در این موضوعات هم نظر این حق و بچه و مخالفی. خب اولا که محمد جواد ظریف خب تمام جهانش و تمام این چیزهاش در برجام خلاصه میشه که حالا اون یه بحثی مفصل است، واردش نمیشیم. لابلای صحبتاش برگشت گفت که مسیح علی نژاد نکنه فامیل شماست، خطاب به شهروندی که گویا اعتراضی چیزی به محمد جواد ظریف کرده. اولا که آیه جواد ظریف، پری بلنده سیرک انتخابات، اگر قرار بر فامیل بودن باشه، مسیح علی نژاد گویا از بستگان و فامیل شماست. عکس های شما و همسر ایشون در سوشال مدیا و رسانه ها منتشر شدن که دست در گردن یکدیگر و خندان در حال گفتگو بودید. حالا میگیم اون عکس یه شاته، یه لحظه است که گرفته شده، ما نمیدونیم قبل و بعدش چی بوده. میتونه شیطنت رسانه‌ای باشه. این تمام پیش‌فرض‌ها رو باز من میگم که اوکی، به اون عکس و به اون عکس ها هم استناد نمی کنم. به گفته های خود کامبیز فروهر، همسر معصومه علی نژاد قمی کلاه، که چند سال پیش هم در برنامه سینما رکس واسه اولین بار اون کاراکتر سحر رو بردم و اسمشو گذاشتم زن کامبیزو، که بعدم شما حمایت کردید و وایرال شد. صحبت های خود کامبیز رو گوش کنیم تا بعد به زن کامبیز بپردازم. آقای ظریف خب بی دلیل نیست که خیلی ازشون مردم خوششون میاد. چرا؟ چون به قول قبل چارم داره. نمیدونم چارم چجوری بگم، توضیح کنم اینجا. چارم چی میشه؟ میفرمایند دلربا هستن. هرچی هست ایشون خوب بلدن که شما جذب کنن. خیلی خوب با منطق حرف میزنه، خیلی بلد هم مخاطب ایرانیشو جذب کنه، هم مخاطب غربیشو جذب کنه و چهره ظریفی داره. و کسی بود که وقتی کمر درد گرفت که در یک از خبر شد و جالب‌تر از این وقتی رفت در نشست وزرا، تمام وزرا دیگه اومدن بهش کمک کردن، یکی گفت آکوپانکچر بکن، یکی گفت مثلا ماساژ بکن، یکی همه خواستن یه جوری کمک کنن بهش. گوگلیه میگن همون خب میدونن که هر چی هست این جذابیت رو داره. خب بی خودم نیست ولی خب میدونه چجوری خوب خبرنگار را جذب کنه.
خب این برشی از برشی از یک مصاحبه بود که کامبیز حسینی، یکی از طنزپردازان رسانه‌های فارسی که یک بدعت خیلی خوبی در مدیای فارسی طنز سیاسی رو پایه‌گذاری، طنز سیاسی که به امروز با میشناسیم، حالا طنز سیاسی بله بوده، نمیدونم فریدون جان فرخزاد و دیگران بودن، اما به شکل تلویزیونی در جهان امروز با توجه به جامعه امروز کامبیز حسینی یکی از کسانی بود که این قضیه رو بدعت گذاشت. شغل روزنامه نگار مصاحبه کردن، وظیفه روزنامه نگار با طرف بودن کامبیز حسینی، اصلا کاری ندارم، کارش پرفکت، رفیق جانانه من اصلا با کامبیز و اصلا دوست ندارم یه وقتی سوء تفاهمی پیش بیاد که تصور کنیم مثلا کامبیز حسینی رو من دارم کنار کامبیز فروهر میذارم، مثلا بحث نیست. کامبیز حسینی به عنوان یک طنز پرداز کارش درست، مشتی، حالا هر تفکراتی داشته باشه، میتونه مخالف تفکرات من داشته باشه، میتونه موافق یکدیگر باشه. من به شخص در حوزه کاری و حوزه همکاری واسش احترام قائل هستم، کاری به تفکرات سیاسی و اینجور چیزها ندارم. بیام سراغ کامبیز فروهر و معصومه علی نژاد قم کلا. نگاه کنید، اگر ما این تصور رو داشته باشیم که محمد جواد ظریف این صحبت ها رو که در یک میتینگ سیاسی اسم معصومه علی نژاد قم کلا رو میاره همینجوری تو هوا گفته، خواسته یه تیکه‌ای بندازه، خواسته یکی رو ساکت کنه، این حرف خامی است، این حرف مضحکی است. محمد جواد ظریف کسی است که وزیر امور خارجه بوده، سمت‌های مختلف داشته و یکی از عربده کشان و در یک دو برنامه قبل هم گفتم پری بلنده جمهوری اسلامی است. آدم آگاهی است، انتخاب واژگان رو میشناسه، میدونه که چگونه از واژگان باید استفاده بکنه، چگونه واژگان رو در چه راستایی استفاده کنه، کجا بخنده، میمیک رو میشناسه، نحوه برخورد و رفتار دیپلماتیک رو میشناسه، حرف زدن رو میداند در راستای ایدئولوژی های تروریست و تروریست پروری خودش و جمهوری اسلامی چگونه از واژگان استفاده کنه. این که تصور کنیم حالا همینطوری اسم مسیح علی نژاد رو آورده، این تصور احمقانه است. خیلی مضحکه که محمد جواد ظریف که کامبیز فروهر هم در همین فایل که الان پخش کردم، در همین مصاحبه‌ای که در برنامه پلیتیک کامبیز حسینی باش داشته، میاد میگه بنا به گفته های خود کامبیز فروهر ظریف کارش رو بلده. پس ظریف آگاهانه اسم مسیح علی نژاد رو میاره. چرا آگاهانه؟ یک، مطرح کردن مسیح علی نژاد در جامعه به عنوان یک شخصیت اپوزیسیونی که فیک است. دو، پنهان کردن شخصیت آلترناتیو واقعی. جمهوری اسلامی از خداشه، تلاشش اصلا همینه، همین رو میخواد که آدمهای خودش، اون اپوزیسیون فیکی که خودش تربیت کرده مقابلش بایستد، نه اون اپوزیسیون واقعی. جمهوری اسلامی همینو میخواد. به شعور خودمون توهین میکنیم اگر بگیم که محمد جواد ظریف بدون هماهنگی، بدون حساب کتاب و همینجوری رو هوای حرفی رو زده. من به شخص دوست ندارم به شعور خودم توهین کنم، اما خب یک پیشفرض رو هم در نظر میگیریم برای اونهایی که میخوان حالا خوشخیالی کنند. محمد جواد ظریف همینطوری رو هوا اومده یه تیکه انداخته، اسم معصومه علی نژاد قم کلا رو برده. به نیم ساعت نکشید که شبکه فارسی زبان سعودی واکنش مسیح علی نژاد به حمله جواد ظریف رو پوشش داد. کره‌گیری. بعد چرا در 45 سال گذشته این همه فیلم و سریال و نمیدونم حمله و هجمه و هر چیزی به شاهزاده رضا پهلوی جمهوری اسلامی کرد در رسانه و فیلم و سریال و کتاب و نمایش و همه چیز، شخصیت و رفتار شاهزاده رضا پهلوی. کسی که اصل و نسب داشته باشه از هر چیزی کره نمیگیره. اصلا دنبال کره‌گیری نیست. کره‌گیر کسانی هستند که بی اصل و نسب در حوزه سیاست. خودشون هم که اومدن گفتن ما سلیطه هستیم و همین سلیطگان سیاسی. زن کامبیز آقا این پاس گل پری بلنده جمهوری اسلامی چند وقت پیش که
واسه اولین بار در برنامه به جواد ظریف گفتم پری بلنده، یکی بعد اومد گفت این که قدش کوتاست مثل قوطی گوز میمونه، چرا بهش گفتی پری بلنده؟ آقا از لحاظ همصنف بودن با پری بلنده عرض کردم، کاری به قد و قوارش نداشتم. بیام سراغ محمد خاتمی. ملت، محمد خاتمی کثیف‌تر، پلیدتر و جنایتکارتر از روح الله خمینی و سید علی خامنه‌ای بدون تعارف. تکلیف من و تو با خامنه‌ای مشخصه. اون عوام فریبی که محمد خاتمی، فائزه هاشمی رفسنجانی، تاجزاده و دیگران دارن میکنند، اونه که خطر داره. وگرنه دشمنی که میاد میگه آقا من دشمنتم، کمر به نابودیت بستم، که تکلیف مشخصه، دشمنه. اما اونی که در لباس دوست عوام فریبی میکند، اونه که باید حل بشه در جامعه. محمد خاتمی در یک فایل ویدیویی که منتشر کرده، در بخش از این فایل میگه در انتخابات گذشته رأی ندادم و با اکثریتی که گوشی برای شنیدن صدای او و دست توانایی برای رفع مشکلات او وجود ندارد هم صدا شدم. اینک فرصتی پیش آمده روزنه‌ای به فضایی که در آن صدای اکثریت شنیده شود و تفاوتی هرچند اندک در فضای کنونی پدید آید. چه فرصتی پیش اومده؟ آیا تک تک افرادی که میتونستند نماینده قشری در جامعه باشند در این سیرک انتخابات حضور دارند؟ آیا شورای نگهبان دیگه وجود نداره گفته هر کس میخواد بیاد شرکت بکنه، اصل رأی مردم است؟ چه فرصتی پیش اومده؟ چه اتفاقی افتاده؟ تمام این چند نفر که کسانی هستند که در 45 سال گذشته مرتکب قتل و جنایت و کشتار و اعدام و دزدی و عوام فریبی و کثافتکاری بودند. چه چیز جدیدی به وجود اومده آقای خاتمی؟ چه فرصتی به این، چه آدم جدیدی اومده جدا از خودتون؟ تک تک این افراد، پزشکیان و نمیدونم قالیباف و جدیدی و اره و اورو و شمسی کوره و پور محمدی، همه که دستشون به خون ملت آغشته است. چه فضایی باز شده که ما ازش بیخبریم؟ اون زمانی که با واژگان بازی میکردی، به عوام فریبی میکردی، من و امثال من نوجوان بودیم. الان بزنی باید وایسی بخوری. الان زر بزنی مردم یه پاتو میبندن به اسب تشنه، یه پاتو میبندن به اسب گشنه. فرصتی پیش اومده. چه سری قبلم که نرفتی شرکت کنی و در سیرک انتخابات و رأی بدی، که بعدش فایلش اومد بیرون، بهتون کرسی نداده بودن، فلان نداده بودن، قهر کرده بودی که سهمتو بهت نداده بودن. الان چی شده؟ چرندگویی نکنید. اونهایی هم که این روزها دارند نمیدونم پور محمدی و پزشکیان و اینها رو سفیدشویی میکنند، کثیف‌تر از سید علی خامنه‌ای اند. اون کودکان و جوانان وطنی که این حکومت به قتل رسونده رو فراموش دارن میکنن. همونایی که هشتگ میزدن نمیدونم ما سلیطه‌ایم و ما فلان و بیسار، اینا دومشون داره میزنه بالا. اما فائزه هاشمی رفسنجانی، شبکه فارسی زبان سعودی، اومد یک خبری منتشر کرد که بنا به اطلاعاتی که به شبکه فارسی زبان سعودی رسیده، فائزه هاشمی رفسنجانی از زندان گفته من شرکت نمی‌کنم. نگفته این انتخابات رو قبول ندارم، نگفته این آدم ها صالح نیستند، نگفته این آدم ها به نفع ایران و ایرانی کار نمی کنن. گفته من شرکت نمی کنم. محمد خاتمی هم سری قبل گفت شرکت نمی کنم، من اومده میگه شرکت می کنم. این وسط بازی اصلاح طلبان است. این کثیف بودن این قشره. این ریاکاری این قشره. تاجزاده هم کسانیش خبری ازش نیست. حالا میگیم در زندان، نمیدونم پیشورز رو بریم میذاریم که نمیدونم انفرادی فلان، هرچند که وقتی که
نرگس محمدی از انفرادی و از تو بند و از همه جا هم میتونه مصاحبه کنه، هم میتونه صندلی بفرسته. نمیدونم تاجزاده چرا جوری نمیتونه بفرسته و چرا نمیفرسته و اینجور مسائل رو خبر ندارم. من پیش‌فرض رو برای میذارم، نمیخوام پیش داوری کنم. شاید در همین 48 ساعتی که به پایان این مسخره بازی ها مونده تا به سیرک انتخاباتشون برسن و اینا، شاید یه واکنششون رو در نتیجه در مورد تاجزاده فعلا سکوت میکنم. اما بعد از این سیرک انتخابات دارم هم برای کسانی که از نمیدونم شاهزاده تا تاجزاده صحبت کردن و داشتن عوام فریبی میکردن و اون کارها رو داشتن میکردن و اومدن به ما حمله کردن، نه تو داری دنبال اتحاد نیستی، دنبال نفاق هستی. آقا من دنبال اتحاد هستم، اما اتحاد با کسی که هم صدا با من برای فردای ایران باشه، اتحاد با کسی که دلسوز ایران باشه، نه اتحاد با کسی که خواهان بقای جمهوری اسلامیه. صحبت‌های خاتمی و نمیدونم ناطق نوری و روحانی و همشون هست دیگه، کروبی و اینا هستن دیگه. میگه همینایی نبود که گفتید از جمهوری اسلامی عبور کردن؟ کو عبور؟ کجا عبور کردن؟ اینا از کش تنبونشون هم عبور نکردن. از چی عبور کردن؟ در نهایت آقا این نقدی که افتضاح زدم مجدد تکرار میکنم، جمهوری اسلامی رفتارش رفتار تشکیلاتی است. اگر هرچه سریعتر رفتار تشکیلاتی رو نیاموزیم، هم به جمهوری اسلامی باختیم هم به مجاهدین. اونها هم آموزش های تشکیلاتی دیدن، کارهای تشکیلاتی کردند. آقا ما هنوز که هنوزه نمیتونیم یک تظاهرات یک دست در کشورهای مختلف در اروپا با یک پوستر و یک زمان و یک شکل خاص راه اندازی بکنیم. اینا همه ضعف، اینا همه نقده. این چیزها رو من حاضرم آدم بده باشم، فوش خارمادران رو بخورم، اما حقیقت رو بگم. این ضعف ها رو باید درست بکنیم، باید این به قدرت برسیم در این موارد. نرسیم باختیم، تعارف نداریم، در جنگ هستیم. هم جنگ با فرقه جنون، هم جنگ با جمهوری اسلامی، هم جنگ با جهانی که دنبال منافع خودشه و به منفعت و منافع مردم ایرانی اصلا اهمیت نمیده و کاری نداره. صحبت کردن محمد جواد ظریف و نام بردن از معصومه علی نژاد قمی کلا، اون کار تشکیلاتی است که در این پروسه که سیرک انتخابات است، من دارم فلان میکنم، هیجان هست، یک سری آزادی ها برای گفتن یک سری از اسامی و اتفاقات هست، اسمش رو میندازم وسط. حالا این خودش بعد دیگه هماهنگه، میدونه چجوری باید بهره برداری بکنه. شبکه فارسی زبان سعودی هم که در اختیار و در خدمتشونه. آگاه باش هموطن من. آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیای خودتون به اشتراک بگذارید. بچه‌ای هم که بیرون از ایران هستید این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنید. از مجله تصویری سینما رکس حمایت کنید. سرمایه من و سرمایه گذاران من تک تک شماها هستید. اگر از مجله تصویری سینما رکس حمایت نکنید، حالا چه لایک و کامنت و اینها، چه بچه‌ای که از طریق سوپر چت یا تانکس یا از طریق پیپل میخوان کمک بکنن، من نمیتونم تداوم بدم. من شغلم روزنامه نگاری است، هیچ شغلی به جز روزنامه نگاری ندارم و فاند و باند و اینجور چیزها هم ندارم. دمتون گرم، مشتی هستید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. ملت شریف ایران، بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جون خودم بخوره. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.